مسئله پناهنده ها جزو مسئله‌ای که بسیار بسیار برای بعضی از کشورها حساس شده. این تظاهرات‌های چند صد هزار نفره و چند ده هزار نفری تقریبا خیلی از کشورهای اروپایی را از این موضوع ترسونده. امروز قرار در این مورد یه ویدیو با هم دیگه ببینیم که بحث‌های بسیار جالبی در این رابطه مطرح میشه. ممنونم که صدای گرفته‌ای بنده رو تحمل میکنید. درود بر شما، فرهاد متقی هستم. اینجا اخبار خاموشه و با همین صدا یک بازه زمانی کوتاه در خدمت شما هستم. امروز صحبت کردن برام خیلی سخت، دردناکم هست، اما هم عادت نیام احساسی چیزی گم شده، همین که یه ویدیویی از تاکر کارسون اومده بود و میدونستم خیلی از بچه‌ها منتظرن با توجه به اهمیت این ویدیو که ترجمه بشه بیاد. هر جوری بود با این صدا تونستم ترجمه کنم. ببخشید اگر صدام گوش آزاره، ولی بیشتر سعی کنید به محتوا توجه کنید. لایک و سابسکرایب هم لطفاً فراموشتون نشه. بریم با همین ویدیوی بسیار بسیار زیبا از تاکر کارسون ببینیم. منم تمام تلاشم رو میکنم که تا آخر ویدیو زنده بمونم. Of all the effects of the current conflict in the Middle East, one we can be certain of at this point is that there are going to be a lot of refugees. سوای تمام تاثیراتی که این جنگ و درگیری در خاورمیانه میتونه به جای بذاره، چیزی که مطمئنیم اینه که حتما تعداد بسیار زیادی پناهنده و پناهجو رو دست همه میذاره. Hundreds of thousands, possibly millions. شاید چند صد هزار تا، شاید هم به 1 میلیون هم برسه. Where should they go? That's a real question. خب اونا باید کجا برن؟ این یه سوال واقعا جدی و معمولیه. So if you were to suggest, well, why doesn't Israel take them in? It's their war. The response you would get would be immediate, and it would be aggressive, and it would be, of course not, that's insane. شاید نظرتون باشه خب اسرائیل این پناهنده ها رو بگیره، به حال جنگ اونه. ولی جوابی که بلافاصله خیلی خشن و خیلی هم فوری دریافت میکنید این که معلومه که نه، این کار دیوونگیه. These people are dangerous. If they were moved to Israel, it would be destabilizing for that country. این آدمای خطرناکی هستند. اگر اینو به اسرائیل فرستاده بشن میتونن خیلی بی‌ثباتی به بار بیارن برای این کشور. And that's probably true. In fact, it's certainly true. احتمال زیاد درسته. حتی میتونم بگم 100% درسته. But what's interesting is the very same people who would tell you that are now pushing for those refugees to be sent to the West. اما جالب اینه همون آدمایی که این حرفا به شما میزنن همون آدمایی که الان دارن فشار میارن تا این پناهنده رو بفرستن برای غرب. To English-speaking countries, Scotland, the UK, and yes, the United States. مخصوصا به کشورهایی که انگلیسی زبان هستن، مثل ایالات متحده، مثل اسکاتلند، مثل انگلستان. Calls for this are coming from the left, predictably, but also from the so-called right. We should take these refugees. این صدا بیشتر داره از سمت چپا میان، اما همونطور که میشد پیش بینی کرد یه تعداد هم در جناح راست هستن که اونا هم همین حرف رو میزنن، میگن ما باید این پناهنده رو بگیریم. What's going on here? And is anyone pushing back against it? واقعا چه اتفاقی داره میفته و آیا کسی هستش که برخلاف این جریان تلاشی بکنه؟ Well, Nigel Farage is the head of the UK Independence Party, joins us now with an update on where this conversation is going. Nigel, thank you so much. خب آقای نایجل فراج، کسی که رئیس حزب مستقل هستش در انگلستان، به ما اضافه میشه و قراره به ما یه سری اطلاعات بده که آقا این گفتگو داره به کدوم سمتی میره. ممنونم که برنامه من اومدی. For coming on. So it's a little strange that the very people who acknowledge that this would be a massive threat to Israel, and they're absolutely right, by the way, I'm not calling for Israel to take these refugees, but those same people are saying the UK and the US and Scotland should take them. What's the thinking here? خب همونطور که الان گفتم، همون آدمایی که تشخیص میدن که این جمعیت برای اسرائیل خطرناکه و اینم بگم به نظر منم خطرناکه، نه اینکه نظر من نظر متفاوتی باشه، ولی همون آدما الان دارن تاکید میکنن که این جمعیت رو باید بفرستن برای انگلستان، ایالات متحده و اسکاتلند. میگن اونا باید اینو بگیرن. نظر شما چیه؟
I mean, we have a great history in the UK of taking refugees. You can go back 300 years to the Protestants in France who were being burnt at the stake, and we took in a large number of French Protestants, Huguenots as they were known, and they did very, very well in commerce, finance, the military in our country. خب ما قبلا در تاریخ تونستیم تعداد زیادی پناهجو بگیریم. اگه برگردیم به 300 سال قبل، فرانسوی‌های پروتستان رو گرفتیم، شرایطشون خیلی سخت بود، یه تعداد بسیار زیادی از اونها رو آوردیم به کشورمون، کسایی که الان خیلی هم خوب جا افتادن تو اقتصاد، تو بحث‌های تجاری و ارتش، حتی خیلی خوب دارن تو کشور ما کار میکنن. The same applies to Jewish people. We took Jews in from Russia after the pogroms at the start of the 20th century. We took Jewish people in from Germany and Austria in the 1930s. همینطور ما تعداد زیادی یهودی‌ها رو از روسیه گرفتیم در اوایل قرن 20 و تعداد زیادی یهودی هم از آلمان و اتریش در سال 1930. And indeed, if you go to the 1970s, we took quite a large number of people from Uganda, where Idi Amin threatened to annihilate the Asian population there. اگر نگاه کنید سال 1970 ما جمعیت بسیار زیادی رو از اوگاندا آوردیم، جایی که اد آرمین تهدید کرده بود که جمعیت آسیایی رو اونجا میخواد ریشه‌کن کنه و از بین ببره. And again, they were a group that came to the country, assimilated, did incredibly well. So خب اینا جمعیتی بودن که اومدن و خیلی فوق‌العاده تونستن جذب جمعیت بشن و ادغام بشن با جمعیت. You know, we feel as a country with our Christian roots and our desire to help those in genuine need that we should try and help people. خب می‌دونید ما یه کشوری که به عنوان کشوری که ریشه‌های مسیحی داره، اشتیاقمون اینه که به این آدما کمک کنیم و بتونیم یه جورایی همشون رو بخوریم. دوست داریم که تلاشمون رو بکنیم برای این آدما. But remember that the duty of any government, its primary duty, is to the integrity of its own country. ولی یادم باشه که وظیفه هر دولتی اول از همه برمیگرده به مردم و شهروندان کشور خودش. And its citizens. Now, over the course of the last 6-7 years, we've taken over 500,000 legal refugees. خب توی 6-7 سال گذشته ما تقریبا 500,000 تا پناهجوی قانونی گرفتیم. They've come to us from Hong Kong, our former colony, being oppressed by the Chinese Communist Party. They've come to us from Afghanistan. They've come to us from Syria. They've come to us, of course, from Ukraine. ما تعداد بسیار زیادی پناهنده گرفتیم. بعضیشون از هنگ کنگ اومدن، قانونی ها که هم کلونی مستعمره سابق خودمون بوده، کسایی که تحت فشار حزب کمونیست چین هستن. یه تعداد زیادی از افغانستان، از سوریه و 100% هم میدونید تعداد بسیار زیادی از اوکراین. The big problem here is that Hamas, the terrorist group Hamas, although the BBC will never call them terrorists, but Hamas who launched those appalling, barbaric attacks on everything down to babies on October the 7th. اما مسئله اصلی اینه که حماس، این گروه تروریستی که حالا BBC هم خیلی دوست نداره بگه گروه تروریستی، وقتی یه همچین حمله‌ای رو که به کشتن نوزادان و بچه‌ها در هفته اکتبر انجام میشه رو تشویق میکنه و تحسین میکنه. They enjoy considerable support in Gaza. Indeed, the last elections that were fought in Gaza a few years ago, Hamas came top of the poll. حماس حمایت بسیار زیادی در غزه داره و اگه نگاه کنی در انتخابات قبلی حماس اومد و در صدر نظرسنجی ها و بعدم در نهایت پیروز انتخابات بوده. So if you take any significant number from Gaza into our country, you will have a significant percentage of Hamas sympathizers and supporters among them. مثلا که شما جمعیت قابل توجهی از غزه رو ببرید به کشور خودتون، در حقیقت درصد زیادی از علاقمندان حماس و پیروان راهش رو بردید و گذاشتید لای جمعیت خودتون. And you have to ask, given the protests we've seen on the streets of London just this weekend and the weekend before, whether maybe we've got enough of a problem
in this country already. و با توجه به تصاویری که از تظاهرات در کف خیابون‌های لندن آخر این هفته و آخر هفته قبل دیدیم، به نظر میرسه که ما الان به اندازه کافی خودمون در این رابطه مشکل تو کشور داریم. And we've had successive waves of Islamic extremist terrorism on our streets. همونطور که میدونین ما موجای بسیار وحشتناکی هم از مسلمان‌های تندرو داشتیم که در خیابان‌های انگلستان عملیات انتحاری و تروریستی می‌زدند. There's a case going on right at the moment from somebody who was killed just a couple of weeks ago. همین الان یک کیس داریم که دارن روش کار میکنن برای کسی که یک دو هفته قبل کشته شده بوده. The authorities do their best to suppress all of these stories. So my argument, and I'm pretty much مقامات خیلی دارن سعی میکنن که تمام این داستان رو یه جورایی سرکوب کنن که به بیرون درس پیدا نکنه. alone in this is that if we take people from Gaza, they will actually pose, some of them, enough of them, will pose a threat to our national security. من شاید تنها کسی هستم که این وسط دارم این حرف رو میزنم که اگه ما تعداد زیادی از مردم غزه رو بگیریم، در حقیقت به اندازه هستن که بتونن منجر به بروز خطری برای امنیت ملی انگلستان بشن. And if anyone should take them, Tucker, shouldn't it be the Egyptians? Shouldn't it be the Saudis? Shouldn't it be their co-religionists in that part of the world? آیا یه قرار باشه کسی اینا رو بگیره، بهتر نیست که مصری‌ها بگیرن یا سعودی‌ها بگیرن یا حداقل کشوری بگیره که همدین باشه باشون، حالا در هر کجای دنیا که هست. And how interesting that Saudi Arabia didn't take a single person from Syria because they were worried of the impact it would have on Saudi society. Right. اما این خنده داره که عربستان سعودی حتی یک پناهنده از سوریه نگرفته، به خاطر اینکه نگران بودن نکنه روی جمعیتشون و روی حالا شرایط اجتماعیشون تاثیر بذاره. The same goes for Egypt right now. So if they won't همین اتفاق در مورد مصر هم هست. take them, why on earth should we threaten national security? خب اگه واقعا داستان اینجوریه، چرا باید ما امنیت ملی خودمون رو خطر بندازیم؟ I want to go back to something you said at the beginning, that the English feel good about themselves because as a Christian country, and it is still, I think, officially a Christian country, though it's obviously not, but it is technically a Christian country. They feel good because they're expressing Christian charity in receiving all these refugees. بذار خود برگردیم به عقب اونجا که برگشتی گفتی که به عنوان حالا کشور انگلستان دوست داره که این حس رو داشته باشه که داره به بقیه کمک میکنه، به خاطر اینکه کشور مسیحیه. من فکر میکنم که به صورت رسمی حالا کشور مسیحیه، گرچه که حالا اتفاقات داخلش خیلی اینجوری نشون نمیده، اما رسمی کشور مسیحی هستش و این حسی که آدم به عنوان یک مسیحی داره خیرخواهی انجام میده و داره کمک میکنه بقیه، حس بسیار خوبی که آدم میگیره. But has that policy made England better? اما یا این سیاست تونسته انگلستان رو بهتر بکنه؟ Is it a more cohesive, happier country than it was 40 years ago? It doesn't seem to be at all. آیا به نظر کشور شادتری میاد نسبت به اون چیزی که 40 سال قبل بوده؟ به نظر من اینجوری نیست. No, I mean, we have now got, and our London Metropolitan Police don't know what to do. نه بابا، ما الان پلیس متروپولیتن لندن الان خودش مونده که چجوری داستان رو جمع بکنه. We had people on the streets of London this Saturday shouting jihad. People on the streets of London carrying ISIS banners. ما همین چند وقت آدمایی داشتیم که تو خیابونای لندن فریاد میزدن میگفتن جهاد، آدمایی که پرچم و بنرای داعش تو دستشون بوده. Chanting going on the streets of London from Palestine to the sea, from the river to the sea, Palestine will be free, meaning Israel should be literally obliterated. آدمایی که فریاد میزدن و در خیابونای لندن شعار میدادن که از رودخونه تا دریا فلسطین باید آزاد بشه، یعنی در حقیقت میگفتن چیزی به نام اسرائیل که نباید رو نقشه وجود داشته باشه. So we now have the politics of other countries on our streets. الان عملا ما سیاست کشورهای دیگر رو داریم کف خیابونای خودمون میبینیم.
because of who we've let in, this group of people have not assimilated. They have not integrated. And therefore, why compound the problem? برای اینکه این آدمایی که ما راه دادیم اومدن داخل کشورمون نه همگون شدن و نه با جمعیت بقیه ادغام شدن و الان شدن خودش یه مشکل بسیار بزرگ. Historically, it's been a success, but in از لحاظ تاریخی این اتفاق موفقیت بوده، اما modern times, it is now dividing our society, it is threatening our way of life, it is threatening our free speech, it's happening here. اما اگر به دوره اخیر یا به این دوره مدرن گذشته نگاه کنیم، داره باعث میشه جمعیت ما رو دچار نفاق و انشقاق کنه، سبک زندگی ما رو داره تهدید میکنه، آزادی بیان ما رو داره تهدید میکنه و این اتفاقی داره اینجا میافته. I mean, look at Germany. Look at Germany. Can you believe that in Germany, of all countries in the last week, Jewish people in Berlin have had stars of David graffitied on their front doors? نگاه کنیم مثلا آلمان رو، بین این همه کشور در دنیا در آلمان باید بیان روی در خونه آدمای یهودی ستاره 5 پر داوود بکشن. So you can see all over the West, this is a massive problem and it's not one from which America is immune. اگر نگاه کنید همه کشورهای غربی دچار مشکل هستن و اینجوری نیستش که آمریکا هم از این مشکل در امان باشه. It's interesting that no one ever says, well, China's got the fastest growing economy in the world. They have an obligation to take in millions of refugees from other countries. جالبش اینه نمیگه که مثلا چین که اقتصاد بزرگ و رو به رشدی داره، مثلا چین هم باید مجبور باشه 1 میلیون از این پناهنده ها رو بگیره. Nobody ever says that. Nobody says that about the Gulf states. It's only Christian countries that have this obligation. هیچ کسی این حرف رو نزده. هیچ کسی در مورد کشورهای حوزه خلیج فارس هم اینو نمیگه. انگار فقط کشورهای دارای دین مسیحیت مجبورن که یه همچین کاری انجام بدن. And I think it's obviously destroyed those countries. Germany, I mean, people are getting raped in Germany on the street long before the Hamas attacks of October 7th. This is a long-standing problem. من فکر می‌کنم همین الان خیلی کشورها رو نابود کرده. شما همین آلمان رو داشتی میگفتی مردم تو خیابون تو آلمان بهشون تجاوز میشه خیلی قبل از اینکه این حمله 7 اکتبر بخواد انجام بشه. به نظرم یه مشکلی که خیلی وقت ریشه دونده. So, but why do you think that is? Why do you think that prosperous Christian countries in the West have this obligation that every other country, India, China, Saudi, they're all exempt from it? What is that? فکر میکنید چه علتی وجود داره که فقط کشورهای مرفه مسیحی در غرب وظیفه دارن که این پناهنده ها رو بگیرن؟ چرا هند، چین، عربستان سعودی به عنوان مثال، چرا اونا این کار انجام نمیدن؟ Yeah, and I mean, take Japan. You know, Japan, a fully functioning modern democracy. آره مثلا ژاپن هم یه دموکراسی کاملا سر حال و روپا و در حال کار داره. But Japan, of course, takes hardly anybody. In fact, even on legal immigration, Japan is very strict and very tight because they want to protect the integrity of their culture. جالب بدونید که به ندرت ژاپن کسی رو میگیره، حتی پناهنده قانونی هم به ندرت میگیره، چون خیلی دوست دارن که اون فرهنگشون دست نخورده و همونجوری ثابت بمونه. And their country. Why? Partly guilt. I think the older countries seem to be absolutely infused with guilt about their colonial past. اما چراش فکر کنم تا حدودی احساس گناهه. به نظر من به نظر میرسه کشور قدیمی نسبت به گذشته استعماری خودشون کاملا احساس گناه میکنن. But also, wait a second, Japan was one of the most aggressive colonial powers in history. صبر کن، خود ژاپن یکی از خشن‌ترین استعمارگرا در تاریخ بوده. But no one's pushing them. Why? I mean, I'm not a conspiracy nut, but it does seem like this is an effort to destroy certain kinds of countries, and of course it's worked. Yeah. به من ولی هیچ کسی به ژاپن فشار نمیاره. من خیلی طرفدار
تئوری توطئه نیستم، ولی به نظر میرسه که تمام این تلاشو برای اینه که یه سری کشورهای خاص نابود بشن که اتفاقا جالبه داره جواب هم میده. Why not just say that? چرا خب همین رو بهش نمیپردازید؟ چرا همین رو نمیگید؟ We have allowed the virus of Marxism to take hold in our countries. ما اجازه دادیم که ویروس مارکسیسم بیاد در کشورهای ما رخنه بکنه. We're being told to be ashamed of our histories. We're being told that we're institutionally racist. به ما گفتن که از تاریخمون باید خجالت بکشیم. به ما گفتن که ما به صورت بنیادی نژاد پرستیم. We're being told that we suffer, you know, from our own form of bias, and we indoctrinate our school kids with this stuff. بله، به ما گفتن که ما در حال فشار و عذاب هستیم از این اتفاقاتی که خودمون رقم زدیم و این چیزی که دارن در بچه‌های ما هم به صورت پایه‌ای دارن دکتری نشونه که دارن با بچه‌ها تو مدرسه همین مسیر رو هم میرن. And the reason this neo-Marxist agenda has taken such hold in Britain, Europe, and indeed in much of America too, is actually not because of the left, it's because the conservatives in those countries have not had the courage to stand up to this stuff. And, you know, اما اینم بگم که این اهداف نئومارکسیستی که الان در انگلستان، اروپا و حتی در آمریکا اومده، اینا دلیلش فقط چپ ها نیستن. دلیل اصلش اینه که راستای و محافظه کارها هم در این کشورها دیده شده که اون شهامت لازم رو نداشتن که بیستن و با این موارد مخالفت بکنن، که تاکر کارسون هم اینو تایید میکنه. یعنی در همه آمریکاش هم اگر راستای خود جرأت داشتن وای میستادن به اینجا نمیرسید. You look at my country. We're being told we should be ashamed of slavery. مثلا در کشور ما گفتن ما باید شرمنده باشیم و خجالت بکشیم از دورانی که دوران بردهداریمون بوده. You know, we spent nearly 50 years using the Royal Navy at massive cost stamping out slavery, stopping the rest of Europe carrying out slavery. خب ولی به ما نزدیک 50 سال از نیروی دریایی سلطنتی استفاده کردیم تا کلاً ریشه بردهداری رو بخوش کنیم. در سرتاسر اروپا هم ما تونستیم این کار رو انجام بدیم. But nobody ever comes up with those arguments. اما هیچ کسی تا حالا این بحثا رو مطرح نکرده. Conservative cowardice through politics and media has led to so very much of this. اون بزدلی و ترسو بودن محافظه کارا در سیاست و در رسانه ها ما رو به این وضعیت و به این بلایی که میبینیم رسونده. Well, Britain ended the transatlantic slave trade. So تاکر هم تایید میکنه که بریتانیا به تجارت برده در اقیانوس اطلس پایان داد. Awakening is coming. Well, so your own prime minister, who is a conservative, but obviously has zero interest in the country that he supposedly runs. تیکه های تاکر کارسونه، ببخشید بازم من وسط فایل بگم صدام در نمیاد. میگه اما نخست وزیرتون به ظاهر محافظه کاره، اما به نظر میرسه که واقعا علاقش به کشور در حد صفره. For example, that's very obvious as an American looking across. بر ما به عنوان آمریکایی وقتی از این ور داریم نگاه میکنیم کاملا این مسئله مشهوده. His new priority is ending tobacco use in a country with a massive narcotics problem and a massive refugee problem and an economy based on what, banking or something that's falling apart. اون اولویت اولش رو گذاشته برای پایان دادن به مصرف تنباکو، اونم در کشوری که مشکل بزرگ مواد مخدر داره و مشکل دیگهش این تعداد بسیار انبوه پناهنده ها هستش که تونسته مشکلات اقتصادی و غیره هم به وجود بیاره. اونم در کشوری که بیشتر اقتصادش بر پایه بانکداری میره و اونم الان خوابیده داستانش. Why is he focused on tobacco? I'm confused. چرا قد قفلی زده رو تنباکو؟ من نمیگیرم. Do not for one moment please make the mistake of thinking the party that is now in power in my country and has been there for 13 years has anything to do with being conservative. I've They're noticed. not.
فقط ازتون که خواهش دارم که به شما گیج نشید و اشتباه نگیرید. این حزبی که الان 13 سال تو کشور من در رأس کار هستش هیچ ربطی به محافظه کار دست راستی نداره. We have the highest tax burden we've had since 1951. از سال 1951 به این ور بالاترین مقدار مالیات رو وضع کردن. We're busy paying off wartime debts. اونم تا 1951 ما داشتیم بدهی‌های دوران جنگ رو پرداخت می‌کردیم. We have the growth of a surveillance society that punishes the innocent and never the genuinely guilty. یه جامعه نظارتی شدید داریم، مثلا که همه رو شنود میکنن و غیره، که بیگناهان رو مجازات میکنه و هرگز مجرمان واقعی رو مجازات نمیکنه. We have legislation to control our lives at every level. We've just put up corporation tax by 30%. ما قانونگذارایی داریم که سعی میکنن در تمام مراحل زندگی ما رو کنترل کنن. ما همین چند وقت پیش مالیات شرکت ها رو 30% افزایش دادیم. To damage every man and woman running a small business. قصدی هم این کارو کردن به خاطر که دوست داشتن به هر زن و مردی که داره یه بیزینس کوچیکو اداره میکنه ضربه بزنن. That wanted to reinvest and grow in this country, and despite Brexit. و کسی که میخواستن با سرمایه‌گذاری خودشون تو این کشور رشد بکنن و همچنین برخلاف برگزیت We still have not lifted the regulatory burden, which of course supports the big corporates but damages the entrepreneurs. And for برخلاف برگزیت ما تا الان به شما نتونستیم بار نظارتی خودمون رو برداریم، چیزی که باعث شده فقط از شرکت‌های بزرگ حمایت بشه و به کارآفرینان و بیزنس‌های نوپا ضربه بزنه. One year on from an election to decide his main priorities were to stop anybody after 2009 buying cigarettes. اما برای ریشی سوناک که 1 سال تا انتخابات فاصله داره و اولویت اولش اینه که نذاره آدمایی که متولد 2009 به بعد هستن سیگار بتونن بخرن. Whilst we have a massive problem with drugs causing huge short-term damage to our youngsters. Oh, and the other thing. اونم در حالی که ما الان مشکل شدید مواد مخدر داریم که مشکلات کوتاه مدت و آسیب‌های کوتاه مدت شدیدی رو برای جوانان به وجود آورده. و اما یه چیز دیگه is to fiddle around with the A levels that 18-year-olds do. Neither of those two things would have been on the top 25 priorities of almost anybody in our country. اینکه شما سعی کنید با ذهن بچه 18 ساله به چرخی تو مملکت برای خودت سعی کنی اولویت انتخاب کنی. بگم این اولویت‌های ایشون جزء 25 اولویت هیچ کدوم از مردم در کشور ما نیست. And that's why we're headed next year in this country for a dramatic collapse of conservative support in the general election. و برای همینه که من فکر میکنم سال دیگه ما یه سقوط وحشتناک در حمایت از حزب محافظه کار در این کشور در انتخابات عمومی خواهیم داشت. And you know what? Not only will they lose the election, they deserve to lose it. و اینم بگم نه تنها که انتخابات رو میبازن بلکه لیاقت و شایستگی باختم دارن. Yeah, I mean, I would support someone from the hard left who actually cared about England over Sunak, who clearly despises the country that he runs. But I just want... من خودم حاضرم از چپولترین آدمی هم که دلش برای مملکت میسوزه، برای انگلند میسوزه، انگلستان میسوزه حمایت کنم. اما سوناک به نظر میرسه واقعا، ببخشید، اما سوناک به نظر میرسه که واقعا هیچ علاقه‌ای به این اتفاق به کشور نداره و این خودش بسیار بسیار عجیبه. I want to zero in on this question of tobacco. So it's impossible to imagine him saying cannabis use has massive side effects. It's not helping our country at all and we're going to phase it out. That would be inconceivable. اما برای که این حالا سوال تنباکو رو تموم کنیم، من میخوام اینو بگم که این محاله که بخوام تصور کنیم که مثلا بیاد به یاغ مصرف حشیش عوامل جانبی زیادی داره و به کشور ما کمک نمیکنه و میتونه به حال آسیب‌های شدیدی بزنه. این یه جورایی قابل قبول هست اگه کسی بیاد یه همچین حرفی بزنه.
But tobacco use, which has long-term bad health consequences, true, but also raises testosterone levels, that's the threat? Like, how is that the threat? اما وقتی یارو در مورد تنباکو حرف میزنه که مشکلات بلند مدت سلامتی و عواقب بلند مدت سلامتی داره که عواقبش هم درسته، ولی حالا تستوسترون هم تقریبا سطحشو میبره بالا. اما یعنی چه تهدیدی که الان یارو بیاد بین این همه مورد بیاد در مورد سیگار حرف بزنه؟ No, I mean, it's absolutely wide of the mark. And yeah, you're right. Tobacco causes long-term. علیه 100% تازه مارکتو بازتر هم میکنه. بله، تنباکو 100% در بلند مدت آسیب‌هایی میزنه. Potential problems, but it doesn't actually cause short-term problems. Drugs cause psychological short-term problems. اما قطعا مشکلات کوتاه مدت نداره، اما مواد مخدر مشکلات روانشناسی کوتاه مدت بسیاری داره. Absolutely deleterious to our younger generation, but he sidestepped the big issue, went for what he thought was the easy one. And look, you know. و 100% برای قشر جوانمون مضره، اما ایشون تو مصاحبه خودش رفته در مورد موارد دیگه صحبت کرده. Everywhere we see the growth of big government that wants to control every aspect of our lives. ما هر جایی وقتی یه دولت بزرگ میبینیم که داره همینجوری رشد میکنه، میبینیم که میخوان رو تمام لحظه زندگی ما کنترل داشته باشن. It's all irrelevant. You know, our national debt. I mean, our debt interest payment. بله، و این اتفاق بدهی‌های ملی و غیره، اینا موارد بسیار بسیار پیچیده‌ایه که این مبارزه هیچ ربطی به بدهی ملی ما نداره. Is massive, just as it is in the USA. Our entrepreneurship is falling. Our levels of national security through failed immigration leave us more vulnerable to. بله، این بدهیه که یه بخشیش هم به ایالات متحده است و این به نوعی همکاری ما با کشورها داره به خطر میفته به خاطر مسائلی که به امنیت ملی ما مربوط میشه. سیاست سوخته مهاجرتی ما که برای ما رو بیشتر از همیشه آسیب پذیر کرده، Internal terrorist attack than ever before. که دچار حمله های تروریستی داخلی بشیم بیشتر از هر زمان دیگه ای. I mean, it's almost unbelievable that banning cigarettes for anybody born after 2009 could even be seen to be a priority. واقعا این خیلی سخته که ممنوع کردن سیگار برای متولدین 2009 به بعد بشه اینو به عنوان یک اولویت در نظر گرفت. Countries that hate themselves have trouble continuing, I would say, and I hope that both of ours change course. Nigel Farage. معمولا کشورهایی که از خودشون متنفر هستن میبینیم که هنوز دارن درد سرسازی خودشون ادامه میدن. امیدوارم که من و شما بتونیم ببینیم که این مسیر تغییر پیدا میکنه. I so appreciate talking to you. Thank you. نایجل فراژ، خیلی ممنونم که اومدی باهات صحبت کنم. سپاسگزارم. بله، حالا فکر کنم آینده مشخص میکنه که این تئوری توته است یا واقعا تصمیم بر اینه که سری کشورها رو به وسیله اعزام پناهنده به اونجا نابود کنن. من بازم عذرخواهی میکنم به خاطر صدام و دوست داشتم بیشتر در خدمتتون باشم، ولی متاسفانه گلوم نمیکشه. امیدوارم که تا فردا وضعیتم بهتر بشه. ممنون میشم ویدیو رو لایک بزنید، لطف میکنید اگر سابسکرایب کنید و کانال رو هم لطفا به دوستانتون پیشنهاد بدید. تا درودی دیگر، بدرود و خدا نگهدار.